از قیافتون به نظر میرسه که خواب بودین. اشکالی نداره، بفرمایید. راستش من اینجا پابندم و جا گذاشتم، اومدم اونو بگیرم. خیلی معذرت میخوام که مزاحمتون شدم. ایراد نداره، فؤاد خیلی تب داشت، درگیر اون بودیم. بفرمایید. نه من بعداً میتونم بیام. بدون چایی اصلا نمیذارم جایی برید، بعدش هم پابندتون رو میدم. الان میام. تو بازم اومدی اینجا؟ آره باید می اومدم. پابندم و اینجا جا گذاشته بودم. این بار شما به هم بر نگردوندین. چون من حالا فهمیدم که پابند تو از قصد جا میذاری. تو دلت برای من نمیسوزه؟ بس کن، محض رضای خدا این کارو نکن. خب چی کار کنم؟ دلم نمیخواد بدون تو جایی برم. اگه تو میخواستی اینجوری ازم دور باشی پس چرا به هم نزدیک شدی؟ اون یه هفته با تو انگار یه عمر بود. الان تو میگی باید از اینجا برم. التماست میکنم منو از خودت دور نکن. تو هر کاری بگی من همون کارو میکنم. هیچ کی در موردمون چیزی نمیفهمه. ما دوتا این رازو پنهون میکنیم. من میدونم تو مجبوری کنار اون بمونی وگرنه دلت میخواد پیش من باشی. پس لطفاً منو نه داری اشتباه میکنی. عزیزم میتونم واسه توضیح بدم. تو این زنو از قبل میشناختی؟ آره؟ آره من اونو از قبل میشناختمش، اما بذار واسه توضیح. پس چرا به هم چیزی نگفتی؟ خوب شد؟ الان راحت شدی؟ زندگیمو نابود کردی. ببینید شما لطفاً عامر رو دعوا نکنین. اون هیچ تقصیری نداره. حالا تو میخوایی وساطت عامر رو کنی؟ آره؟ من که فقط از خونم برو بیرون. همین الان. ها؟ گفتم از خونم برو بیرون. از اینجا برو بیرون. گوش کن، کار خیلی خوبی کردی. این لیاقتش همین بود. تو اینو نمیشناسی. زندگی رو برای ما جهنم کرده بود. من قسم میخورم که تانیا بهم گوش بده. تانیا گوش کن. یه لحظه وایسا تانیا. من میتونم توضیح بدم. تانیا درو باز کن، خواهش میکنم. تانیا درو باز کن. تانیا فقط به حرفم گوش کن. مامان داری چی کار میکنی؟ ساکت باش. پاشو داریم از اینجا میریم. کجا میریم؟ هر جایی بجز اینجا. پاشو بیا. بریم بذارم. تانیا داری چی کار میکنی؟ داری کجا میری؟ هر جا دلم بخواد میرم ولی کنار تو نمیمونم. چرا از این حرفای احمقانه میزنی؟ حرف منو حداقل گوش کن. اون زن همیشه مزاحم من بود. منم میخواستم از دستش راحت بشم. میخواستی راحت باشی؟ پس چرا به من نگفتی هان؟ چرا فیلم بازی کردی که اونو نمیشناسی؟ فقط واسه این که نمیخواستم تو رو ناراحت کنم. دروغ پشت دروغ. نمیخوام حرفاتو بشنوم. برو کنار. نمیذارم از اینجا بری. چی شده بابا؟ چیزی نیست پسرم. بابات یه اشتباهی کوچیک کرده و
مامانت هم منو نمیبخشه. بخشش؟ شما که دارید داد میزنید. راستش عزیزم گاهی اوقات برای راضی کردن طرف مقابل یه ذره صدامون بلند میشه. تو به مامانت بگو که خونه رو ول نکنه بره، وگرنه بابات میمیره. مامان بابا رو تنها ول نکن وگرنه بابا میمیره، لطفاً. نه خیر پسرم، بابات به تو و من دروغ گفته، ما رو فریب داده. من چه فریبی دادمت؟ من یه اشتباه کردم و ازت معذرتم میخوام. هر تنبیه میکنی من حاضرم، ولی اینجوری خونه رو ول نکن برو، باشه؟ بعضی اشتباهات تنبیه ندارن، بعضی گناه ها هم کفاره ندارن. اگرم داشته باشن من یه لحظه هم نمیتونم اینجا بمونم. از اینجا میرم. مامان نرو لطفاً، مامان بابا رو ول نکن خواهش میکنم. فواد چت شده؟ فواد چشماتو باز کن، باید ببریمش بیمارستان. فواد گفتین چه شده؟ تب شدید داره. شما بیرون منتظر باشین لطفاً، اینجا اجازه ندارین. اما من مادرشم. نگران نباشین، ما داریم درمانش میکنیم. ببینم به دکتر ناصر گفتین؟ بله دکتر، اما فعلا مریض دیگه ای داره. پس تبشو چک کنین و مامانش هم صدا بزنین که بفهمیم چش شده. چشم. من میدونم اون چش شده. اوه دکتر سمیرا. بله ایشون دخترموی دکتر ناصر از لاهور اومده. ناصر سرش شلوغه، من میتونم معاینش کنم. شما بیمار رو میشناسین؟ آره. مامان. فواد پسرم، مامانت اینجاست، الان تو بیمارستانی. آروم باشه. من همونم که زخمتو معاینه کرد، یادته؟ آره شما خاله فرشته هستی. دکتر باید تبشو بیاریم پایین. شما لطفاً برید و آمپول تب رو آماده کنید. باشه. خاله فرشته من نمیخوام آمپول بزنم. جدی؟ پسرم خاله فرشته بهت قول میده اصلا دردشو حس نکنی. باشه؟ تو پسر شجاعی هستی. تانیا ببین، من میدونم که ازم اشتباه سر زده. همین یه بار منو ببخش. منم در این کارو نکردم، میدونی. من فقط نمیدونم، نمیخواستم اینجوری بشه، اما من قسم میخورم از این به بعد همچین اشتباهی نمی کنم. من دارم بهت قول میدم. اگه این اشتباه من کرده بودم چی؟ تحمل میکردی؟ دیدی؟ تو به حرفم گوش دادی و آمپولو زدی، الان حالت خوب شد، میبینی؟ اصلا هم ترس نداشت. آره خاله فرشته شما خیلی خوبین. پسرم چرا داری گریه میکنی؟ حالت که دیگه خوب شده.
فؤاد لطفاً گریه نکن. من نمیتونم ببینم تو داری گریه میکنی. خاله فرشته همینطوری که منو خوب کردین لطفاً مامان و بابام هم خوب کنین. اونا امروز دعوا کردن. اونایی که مامان باباشون جدا میشن یتیم میشن. دوست من تو مدرسه هست، اون میگه که یتیمه. خاله فرشته من از یتیم شدن نجات بدی. دستتون چی شده؟ آره من دستشو سوزوندم، خسته شدم از دستش. وقتی مادرشو طلاق دادی اینم میفرستادی باهاش بره. اینو برای جون من کردی. از این خونه بیرونش کن بره تیمور، وگرنه این خونه رو آتیش میزنم. از اینجا میرم. آخه اینم شد زندگی. مامان قول بدین دیگه شما و بابا دعوا نمی کنین. ما قول میدیم که دیگه دعوا نمی کنیم. باشه؟ خوشحال شدی؟ دیگه پیش هم نمیمونیم که دعوا کنیم. همیشه ازت خواهش کنم جلوی این بچه از این حرفو نزنی؟ خیلی خوب فؤاد، پاشو دیگه. مامان لطفاً. باید بریم پیش مامان بزرگ. تانیا لطفاً به حرفم گوش کن. چیزی بشنوم. فقط یه بار میشینیم و با آرامش حرف میزنیم. تانیا گفتم نمیخوام چیزی بشنوم. لطفاً تانیا حرفمو گوش کن. گفتم نمیخوام بشنوم. حداقل یه بار گوش کن تانیا. دارم با حرف میزنم. تانیا